شاعر شاطر دیده بودیم. شاطر عباس صبوحی در حین پخت نان گویا شعر هم پخت می کرده و چه دست پختی داشته. یه غزلی داره که پایان هر مصرع یه اکوی داده به صداش و یه جوری پخته این غزلو که این اکو رفته تو مغز شعر، دیگه نمیشه از شعر گرفت چون معنی داره. گوش کن. کی روا باشد که گردد عاشق غمخوار خوار، در ره عشق تو اندر کوچه و بازار زار، در جهان عیشی ندارم بی رخت ای دوست دوست، جز تو در عالم نخواهم ای بت عیار یار. از دهانت کار گشته بر من دل تنگ تنگ، با لب لعل تو دارد این دل افگار کار. مطربا بزم سماع است و بزن بر چنگ چنگ، چشم خواب آلودگان را از طرب بیدار دار. ای صبوحی شعر تو آرد به هر مدهوش هوش، خاصه مدهوشی که گوید دارد از اشعار آر. حتی اگه از شعر بدتم بیاد اینجا عاشق شعر میشی. من نمیگم شاطر عباس تو بیت آخر شعرش گفت. ممنون میشم که این سفر رو به دوستای اهل شعرت پیشنهاد